فقط قادر مطلق بودن خدا در مسیح مژده هست. همه ادیان باور دارن که خدا قادر مطلقه. به همین دلیل در مژده رسانی خود باید تلاش بکنیم که مردم بفهمن که منظور از قادر مطلق بودن خدا یعنی چه. قادر مطلق بودن خدا اون است که خدا به تنهایی بالاتر از همه چیز هست و قدرت و توان انجام هر کاری رو بدون کمک دیگران داره. خدا نیاز به کسی نداره. اینو باید تلاش بکنیم که مردم اینو بدونن که قادر مطلق بودن خدا یعنی چه. سوال دوم رو میتونیم اینطوری طرح کنیم که آیا قادر مطلق بودن خدا ربطی به زندگی ما داره؟ میتونه مژده‌ای برای ما باشه یا نه؟ اگه میتونه چرا؟ اگه نمیتونه چرا؟ در این حال باید کمک کنیم که این افراد بدونن که توان داشتن و قدرت داشتن در نهاد خودش یه چیز مثبتیه. ما در زندگی به توان نیاز داریم که بتونیم فکرمون رو، کلماتمون رو، گفتارمون رو و کردارهامون رو وسعت بدیم، دامنه‌دار بکنیم، نقشه های خوبی بکشیم و برای اجرای اون نقشه ها تجهیزات خوب رو فراهم بکنیم، تجهیزات لازم رو فراهم بکنیم. پس میبینیم که توان داشتن یکی از چیزهای ضروری زندگی ماست. در مورد زندگی روحانی هم اینطوریه. اگه ما برای زندگی روحانی خودمون توان کافی نداشته باشیم، موفقیت روحانی و پیروزی روحانی نخواهیم داشت. ولی پیروزی روحانی چیست؟ پیروزی روحانی آن است که ما بتونیم، یعنی توان کافی داشته باشیم و بتونیم به هر چیزی که میخواد ما رو حالا وسوسه کنه، تشویق بکنه، کلک بزنه که بر علیه خودمون، بر علیه خانوادهمون، بر علیه جامعه و حتی بر علیه جهان کارهایی بکنیم، نقشه های بدی بکشیم، بتونیم با توان کامل بهش بگیم نه. پس ما باید توانی داشته باشیم که بتونیم بهش نه بگیم. نه، در فرهنگ ما اون کسی که منبع همه بدی هاست و میخواد که همیشه ما رو به عنوان یک انسان بد به جامعه تحویل بده، شیطان مینامیم. نامش شیطانه. و اون کسی هم که منبع همه خوبی هاست و میتونه عامل پیروزی ما باشه، نامش خداست. پیروزی روحانی این است که ما دلمون رو کاملا به خدا بدیم که دیگه در دلمون جایی نمونه که شیطان بتونه اون جا رو بگیره و به وسیله اون ما رو وسوسه کنه یا اینکه ما رو رهبری کنه بر علیه ما و دیگران. به این میگم پیروزی روحانی. به عبارت دیگه ما به خدا اجازه میدیم که وارد دل ما بشه، با ما یک پیوند ابدی برقرار بکنه که همیشه ما رو پیروزمند بکنه و نگذاره که شیطان وارد زندگی ما بشه. وقتی که خدا در دل ماست، شیطان نقشی نمیتونه در زندگی ما داشته باشه، چون اون موقع یک عامل خارجی میشه. جهنمش میشه یک عامل خارجی. برای اینکه جایی که خدا وجود داره، اونجا نمیتونه شیطان و جهنم باشه. به عبارت دیگه ما برای همیشه از شیطان در امن و امان هستیم و سهمی هم در جهنمش نخواهیم داشت. حالا چرا ما
با خدا پیوند ابدی داریم. چرا خدا با ما پیوند ابدی برقرار میکنه؟ برای اینکه خدا خدای قادر مطلقه، خدایی هست که محبتش، دلسوزیش مطلقه. با این خصوصیات خودش خدا برای رابطه های زودگذر نیست. خدا کارش رو هم ناتمام انجام نمیده. وقتی که از خدا میخواید که شما رو از شیطان آزاد بکنه، کارش رو به طور کامل انجام میده. اون چنان شکستی به شیطان میده که شما رو شگفت زده میکنه. شما تشنه خدایی میشید، اون خدا میشید که چنان دلسوزی رو در زندگی شما اجرا کرده. اون چنان تشنه میشید، اون چنان که مزمور داوود میگه مانند آهو که تشنه آب میشه، تشنه خداوند میشید و خود رو به آغوش خداوند میاندازید. ولی خدا در اسلام، در زرتشت، در هندو و ادیان دیگه اینطوری نیست. خدا انسان رو در این دنیا رها کرده بدون اینکه در دلشون بنشینه و به اونها پیروزی کامل بده. به اونها میگه که هی، تو در این دنیا داری زندگی میکنی، یک غولی به نام شیطان همیشه داره تلاش میکنه که تو رو نابود کنه، وارد زندگی تو بشه، ولی تمام مسئولیت در دست توست. خودت باید برنامه ریزی بکنی که چگونه باش مبارزه بکنی. خدا انسان رو این چنان در مقابل شیطان که قدرتی بالاتر از انسان داره رها میکنه و به انسان میگه که تو خودت میدونی راه حل مبارزه تو با شیطان در دست توست. حتی یک پدری این کار رو به بچهش نمیکنه. یه پدر به فرزندش نمیگه که، به فرزند ناتوانش در مقابل یک غولی به فرزندش نمیگه که این غول میخواد زندگی تو رو نابود کنه، وارد زندگی تو بشه، اغتشاشات در زندگیت ایجاد کنه، تو خودت میدونی چیکار کنی با غول. درست خداهای ادیان دیگه اینطوری هستن. این چنان انسانها رو سردرگم رها کردن که با یک غولی روبرو بشن و پیروز بشن. تازه در این دنیا هم پیروز نمیشن. خدا بهشون میگه که شاید در اون دنیا پیروز بشی. میدونیم و زندگی مسلمان ها رو میدونیم. خود من یک مسلمون بودم. روزی 10 بار فریاد میزنی به خدای خودت منو در راه راست هدایت کنه، اهدنا الصراط المستقیم. تا آخر عمر فریاد میزنی. آخرم وقتی که چشمت رو میبندی با بی اطمینانی از این دنیا میری. یه روزی با یک مسلمون عراقی صحبت میکردم. بهش گفتم آیا باور داری که خدا خدای قادر مطلقه؟ گفت آره. گفتم قادر مطلق بودن خدا به این معنیه که خدا میتونه هر کاری رو انجام بده و برای مخلوقش هم هر کاری رو انجام بده. قادر مطلقه. اگه ما بهش فریاد بزنیم، بهش بگیم که من دیگه نمیخوام در بی اطمینانی زندگی کنم، من میخوام که واقعا مطمئن بشم، کاملا مطمئن بشم که با تو دارم زندگی میکنم و وقتی هم که چشم از این دنیا بستم با اطمینان میبندم. گفت آره خدا قادر مطلقه، ولی تصمیم گرفته که اون اطمینان رو به ما اینجا نده، ما رو اینجا نجات نده، بلکه در زندگی آینده. گفتم آیا تو این کار رو به بچه خودت میکنی؟ گفت منظورت چیه؟ گفتم بذار برات یه مثال بزنم. فرض کنید که شما پسرتون رو برداشتید، باش رفتید بیرون، حالا پارکی یه جای قدم میزنید، میبینید که یک شخصی تهدید بزرگی برای فرزند شماست، یا اصلا فرزند شما رو به گروگان گرفته و میخواد فرزند شما رو نابود کنه، بکشه. چه کار میکنه؟ گفت که فوری وارد کار میشم، حتی لازم شده اون شخص رو میکشم، حتی لازم شده جون خودم رو میگذارم تا بچه‌مو آزاد کنم. گفتم اگه یه پدری که
بچهش رو در این حال ببینه ولی به بچهش کمک نکنه، شما به اون پدر چی میگید؟ بهش میگم که تو یک پدر واقعی نیستی. گفتم شکایت انجیل مسیح از خدای شما و از خدای تمام دینهای دیگه همینه که انسان در این دنیا داره فریاد میزنه برای آزادی. من میخوام آزاد بشم اکنون، من میخوام اکنون مطمئن بشم که پیروزم، من میخوام اکنون بر شیطان پیروز بشم. ولی خدای شما میگه که شاید در اون دنیا به خاطر اینه که قادر مطلق بودن خدا در مسیح منطقی هست، معنی داره، به زندگی ما رابطه داره. خدایان دیگه به زندگی انسان ها ربطی ندارند، ربطی به نجات انسان ها ندارند، دلسوزی ندارند. خودشون رو دلسوز میخونند ولی دلسوزیشون رو ثابت نمی کنند. خدا در مسیح دلسوزیش رو ثابت کرد، محبتش رو ثابت کرد، قادر مطلق بودن خودش رو ثابت کرد. وارد زندگی من شد، وارد زندگی شما شد، شما رو پیروزمند کرد. میتونی بگی که من پیروزم، شیطان نمیتونه بر من حاکمیت داشته باشه. چرا؟ برای که خدای قادر مطلق بر تخت دل من نشسته و فرمانده زندگی منه. خدای قادر مطلق در دل من هست و اطمینان مطلق به من داده که من پیروزم برای همیشه. خدا نگهدار شما.